درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت یکی از اعضای جدا شده سازمان مجاهدین خلق هستم که ناگفته‌های بسیاری ایشون دارن که هممون میشنویم با هم. میریم پیش حمید آتابای گرامی و صحبت‌های ایشون رو میشنویم با هم. حمید جان درود بر شما. درود بر شما افشین جان. سلام و عرض ادب دارم به شما و دوستان عزیزی که این برنامه رو خواهند دید. والا شما گفتید ناگفته، اگه بگم مثلا کتاب ها شاید هم فیلم ها و مستند ها یا سریال ها میشد ساخت از این گذشته‌ای که ما عبور کردیم و پشت سرمون گذاروندیم. چیزی به اسم بودن در مناسبات تشکیلاتی سازمان مجاهدین که وقتی آدم میفته هر وقت این کلمه احساس میکنم دست پام زنجیری بود که هرگز فکر نمیکردم آزاد بشه، ولی خوشبختانه تونستم این قل و زنجیر از خودم کنده و دور کنم. در خدمت شما. بسیار عالی. خب ما میخوایم برگردیم به گذشته های دور، از زمانی که شما اصلا وارد چی شد که اصلا شما آشنا شدی با سازمان مجاهدین خلق، اصلا چجوری جذب شدی. میخوایم بریم به اونجا و از ابتدا برای ما تعریف کنی، بگی که چه اتفاقایی پشت سر گذاشتی تا اینکه یه دفعه سر از سازمان مجاهدین خلق در آوردی. والا کلمه جذب یه مقداری به من فشار میاد افشین جان، ولی خب چون شما گفتین دیگه من اعتراضی نمی کنم. بحث جذب نبود، بحث آدمربایی محض بود. من یک سرباز وظیفه‌ای بودم در منطقه جنگی، لشکر سی تیپ 2 گردان 147 گورهان یکم دسته کمین، که اینا از پشت سرمون اومدن و بماند که من به اینجا خواهم رسید و خواهم گفت. اینایی که از پشت سر اومدن عراقی‌ها بودن یا مجاهدین بودن اومدن؟ همین به اصطلاح مجاهدین خلق بودن. بله. پس میخوای بریم به سراغ، چون قبل از اینکه با هم صحبت کنیم گفتی که اصلا از کدوم شهر هستی و چه جوری اصلا فعالیت سیاسی شروع کردی. میخوام اگه ممکنه از اونجاها شروع کنی داستانو. بله چشم. من اهل شهرستان گنبد کاووس بودم، یعنی در واقع 37 ساله که دیگه اونجا نیستم، ولی واقعیت اینه که به لحاظ سیاسی دیدگاه سیاسی نداشتم، چون یک آدم راننده کشاورز ماشینالات کشاورزی تراکتور و کمباین بودم. قبلش درس می‌خوندم، 2-3 سالی که ترک تحصیل کرده بودم مشغول کار کشاورزی بودم. یعنی یک سالش 58-59 درگیری‌هایی توی گنبد کاووس بود بین مارکسیستا و جمهوری اسلامی. اون موقع من سن سالی نداشتم زیاد، 11 سالم بود. یک واقعیتی که هست، من دقیقاً سال 60 بود که بحث جنگ ضد میهنی بود، بحث جنگ تحمیلی که صدام به ایران تجاوز کرده بود. و سال 60 14 سالم بود، با یکی از دوستان که الان تو ایرانه، ما با فرقون میرفتیم از محلمون گندم، برنج، روغن، آرد، هر چیزی که ملت توانشون بود، شکر، برای درد سربازای توی جنگ میخورد جمع میکردیم، میبردیم تحویل مسجد میدادیم. ما خلاصه گذشت و به قول معروف 2 سال 3 سالی که کار میکردم، یه روزی بحث سربازی پیش اومد. من برادر بزرگم تو منطقه جنگی بود، به همون خاطر بحث گرفتن و به زور بردن نبود، ولی چون دیگه سن سالمون هم رسیده بود به سنی که دیگه باید وارد زندگی میشدیم، دیگه ما وقتی گرفتنمون گفتیم دیگه میریم سربازی. رفتم سربازی و اولین مرخصیم بود شهریور ماه، آخر شهریور ماه بود که گفتن که نوبتی مرخصی میدادن توی جبهه. قرار شد که ما نیمه اول مهر ماه بریم برای مرخصی. 15 روز ببخشید حمید جان، شما سربازی پس افتادی اصلا خط مقدم، یعنی خود تو تقسیم بندی چون میشه دیگه، تو تقسیم بندی شما افتادی کدوم قسمت بودی؟ مثلا به کدوم منطقه افتادی؟ من دقیقاً چیزی که یادم عباس آباد میگفتن بین مریوان و بانه بود، کردستان. از توی دره شیلر میرسید به 1000 قله. اون منطقه که توش بودم اسمش 1000 قله بود که بالای 5 وین دیده میشد.
ما بالای کوه بودیم. 3 ماه آموزشی گرگان بودن، 1 ماه تقریبا به قول معروف بونه رزمی یا اون آموزش‌های جنگی و غیر و ذالک که تو منطقه بودیم اونجا بودم و بعدش دیگه وارد چیز جنگ شده بودیم، منطقه جنگی که دیگه بعدش خورد یعنی همون چند روز اول خورد به مرخصیم. من 24 مرخصیم تموم میشد ولی 22 با بچه تصمیم گرفتیم برگردیم که صبح 24 رسیدیم منطقه. بعد فرمانده گورخانمون صدا کرد گفتش که بچه یه خبری اومده، یه تحرکاتی اومده، فارسی زبان‌های دیده شده که اینجا سابقه نداشته با لباسای ارتشی. اینا لباس خاکی میپوشیدن، لباس عین لباس سربازا بود لباساشون. گفتن که میخوایم کمین رو تقویت کنیم، این بچه‌ای که تازه نفس اومدن شما جمعی برید تو دسته کمین کمک کنید به سرگروبان لانی اونجا باشید، امشب و فردا شب باشید تا بچه‌های قدیمی‌تر برگردن بیان توی کمین دوباره. شما ارتش نیرو زمینی بودین درسته؟ 30 گرگان، لشکر 30 گرگان لشکر پیاده نظام بود. بعد اسم فرماندهتون یادت هست که کی بود؟ که مثلا همین شخص که بهتون گفت شما برین اونجا، یادت از اسمش چی بود؟ فرمانده گروهانمون آقای اسماعیل وهابزاده اهل تهران بود. اسماعیل وهابزاده ستوان یکم اسماعیل وهابزاده بود. کسی که ما رو برد پاسبخشمون آقای شجاعی بود، اهل گیلان بود. و اون سربازی که ما رو راهنمایی میکرد میبرد یه فامیلیش فقط یادمه چون گاوکش اهل نیشابور یا سبزوار اینا بود، دقیقا یادم نیست سبزوار یا نیشابور ولی اون منطقه‌ای بود که ما همشهری خودم بود، 2 نفر دیگه 3 نفر همشهری بودیم که تو تقسیم بندی ها من افتادم توی سنگر تیربار ام جی 3. اونا ساعت 6 تا 12 بودن، 2 تای اولی، ما 2 نفر، اون رفیقم چون رفیقم بود هم رزمم بود آقای قرناسی بود فامیلیش که اون من اون 12 تا 6 صبح قرار شد وایسیم، 6 ساعت بود این کمین. بعدش ساعت 12 که ما رفتیم تو سنگر سلاح رو چک کردیم، همه منطقه‌مون رو چک کردیم، هیچ خبری نبود. از ساعت 4:20 شروع شد به یه سری شلیکای به قول معروف اون موقع نمیدونستم چی میشه ولی مثلا بگو ثبت کردن نقاطی که میخوان بدونن که اینجا رو بزنن یا نزنن. بعد توی این موضوع بود 4:30 دیگه یکویی کلن منطقه روشن شد که من این حجم ندیده بودم منور زده بشه. منور میدیدیم مثلا عراق میزد، ایران میزد، یه تک میومد، یه دوتایی میومد، ولی بهتون بگم مثلا هزاران گلوله منور بالا سرمون روشن بود، همه جا دیده میشد. بعد تلفن قورباغه ما میگفت این هندلیا صدا تلفنمون صدا کرد، پاسبخش آقای شجاعی گفتش که بچه آماده باش گروهان 2 و گروهان 3 درگیری بوده، اگه آتش دهنه به سمتتون بود شلیک کنین، شلیک‌های کوتاه که ما به سمت دسته ما هم شروع شد دیگه، آتش دهنه شلیک بود. توپخانه عراق، تانکای عراق، سنگرهای عراق، سربازای عراقی، تیرباراشون تیربارای سبک سنگین همه چیشون به سمت ما شلیک میکردن. اینا هم اومده بودن خوابیده بودن پشت سرمون که وقتی که عراقی‌ها قطع کردن بیان از پشت و فارسی صحبت میکردن دیگه، بیان و ما رو خلاصه جمع کنن ببرن. این شد که ما خلاصه از اون 4:30 تا ساعت 5:30 من 4 نوار تیربار ام جی 3، چون تیربار ام جی 3 سلاحی بود که خیلی عاشقش بودم، هم تو آموزش هم توی بونا که اومده بودیم تو آموزش دقیق‌تر ریسترش دیده بودم و شلیکم کرده بودم. اون شب شلیک کردم، 4 خشاب جی 3 هم شلیک کردم، آقای برناسی هم شلیک کرد، چند تا نارنجک تفنگی با جی 3 زدن. چون آتش دهنایی میدونم نمیرسید ولی خب هدفم خاموش کردن اون آتشی بود که به سمت ما بود، ما از پشت ما خبر نداشتیم دیگه. کامل گلوله هم تموم شد. بعد دیدم از دو طرف گوشمون، یعنی ما توی سنگری بودیم حفر روبایی، از بالا نمیتونستم وارد بشم، باید میومدن از تو کانال از بغلمون میومدن چون ما آخر بودیم. بعد یک دیواره خیلی بلند کوه بود، توی این
کانال که نمیتونستن بیان، شک میکردن چون رفیقم اون طرف نشسته بود. بعد اینا انقدر از پشت سر همجوری ولی گلوله ها از بغل چیزامون رد میشد سراغ سنگرمون، سراغ که گلوله تیربار امجسه. بعد رسامم بود، این مقدار غیر عادی بود چون فشنگای ما همش رسام نبود. بعد گفتش که آتابای شلیک نکن، بسته دیگه، چه خبرته، نمیدونم داد بیداد. گفتم که کلمه عبور رمز شب بود دیگه. هر کسی میخواست بیاد به سلاح، سنگر سلاح وارد بشه، حتی فرمانده گروهان باید کلمه عبور میداد. نمیتونست بگه آتابای من دارم میام، ممنوع بود. بعد این اون موقع جواب نداد. گفتم که قرناسی زامن نارنجک تیپ فکر کنم دشمن نفوذ کرد. اینه که گفتم این دوباره برگشتن اومدن، نه که بچه‌ها رو پشت گرفته بودن تو سنگر خوابیده بودن، کلمه عبور گرفته بودن از اینا. اومد گفتش که کلمه عبور فلان، جواب دادم، اونم دوباره کلمه سومی رو داد و ما اومدیم بیرون. تا اومدم از حفره روباه اومدیم بالا، سرم سیاهی رفت چون از پشت شونم با بیکیسی محکم زد، تیربار بیکیسی، تیربار روسیه زد و من دیگه با صورت خوردم زمین. یعنی سنگریزای تیزی بود، صورتمو زخمی کرد کلا. یعنی با بدنه تیربار زد به، درسته؟ تیربار با تیربار بیکیس، یعنی با بدنش زد، مثلا اینکه با چوب بزنه اینجوری، درسته؟ بله. خیلی محکم زد. اون 2 تا 3 نفر بودن. بعد یکیش گفتش که به رفیقم گفتش که برو تیربار وردر بیار، هرچی تو سنگر وردر بیار. اینم رفت و تیربار آورد. بعد گفت اینقدر داغه. بعد برداشت اینا بیسیمای تمپو دستشون بود، اینقدر ویژن، اسمشون ارتش بود ولی از بیسیمای شهری استفاده میکردن، بیسیمای پلیسی شهری. تمپو دستشون بود. بعد تماس گرفت، گفتش که فتح کردیم. یعنی تمام اون جنگ منطقه یک سلاح مونده بود شلیک میکرد، اونم ما بودیم. یعنی قبل از شما یه سریای دیگری گرفته بود؟ مثلا چند نفر دیگری گرفته بودن قبل از شما؟ در کل از گردان ما 108 نفر بودیم. 108 نفر اسیر شدن اون شب؟ بله. ببینید فارسی صحبت میکنه، میاد دم سنگر میگه بچه‌ها بیایید بیرون. بعد چطور آخه خود مثلا خود ارتشش حمایتی نکرد، نیامد اونجا مثلا نیرو نفرستاد، هیچ کاری نکرد که حمایت بکنه، سعی نکرد مثلا شما رو نجات بده؟ افشین جان نگاه کن، روما شلیک نمیکرد که، آتشباری خیلی سنگینی بود که عراق اون منطقه رو گرفته بود زیر آتش. بله. گفتم هزاران منور. اینکه نمیخواست اینجا رو فقط روشن کنه که ارتش بفهمه که اینجا میخواد حمله بشه، جبهه ما رو روشن کرد و تیپ ما رو روشن کرده بود. همه موشک، کاتیوشا، تو تانک، خمپاره، هر چی داشت عراق داشت شلیک میکرد. اینا دروغ میگن فقط خمپاره با آتشبار خمپاره نشون اون عملیات ما رو نشون میدن. اونجایی که روما حمله کردن چند تا خمپاره اومدن و زدن و بعد اومدن گفتن دستاتون بالا. نه بابا، دوشکاشی بغل دستم با هر جفتشون شهید شدن، هم تیرانداز هم نفر کنارش. بعد این چه سالیه این مثلا؟ هم اواخر جنگه یا اینکه نه؟ 24 مهر سال 1366. بله. 1 سال قبل از پایان جنگ، نه 10 ماه قبل از پایان جنگ، تمام منطقه رو زیر آتش گرفته بود. خب بعدم اینا از قبل اومده بودن نشسته بودن زیر سنگرها. بعد هر سنگری که یک نفر نمی اومد بیرون یا میگفتن بیایم بیرون، چیزی که ما شنیدیم و بعدها خودشون گفتن، همه سنگرها رو نارنجک موجی انداخته بودن. اون نفری که گیل با موج انفجار گرفته میاد بیرون، مثلا یک علی حلفی نامی بود، این چشش اینجاش پاره شده بود، علت نارنجک خورده بود نزدیکش، ما نارنجکای صوتی. من لباسمو در آوردم بعد چش پانسمان کردم. این فارسی صحبت میکردن، لباس تو بود، لباسشون خاکی بود، ما هم لباسمون خاکی بود. سرباز ما سردوشه هم خیلی ها نمیذاشت، تو سنگر که همیشه سردوشه نداشتی که، یه پیران شلوار خاکی تنت بود. این واقعیتی که هست. من چجوری بگم، این سوال عجیبی کردید. میدونی آخه من دارم فارسی صحبت میکنم، دشمن من عراقیه،
منی که ما تو اون منطقه هم بودیم، مثلا اینا هم یه چیزی مثل که داشتم اسم رادیو پیام، رادیو مجاهد مثلا. خب چی گوش میکرد؟ ما که دو ماه خورده توی منطقه جنگی بودیم، یک بار هم مثلا گوش نمیدونستیم اینا کیان. ببینید من تا وقتی اسیر اینا نشدم نمیدونستم اینا کیان، نمیدونستم چه همچین جونورایی وجود دارن تو این دنیا. هیچ، خلاصه دست پا رو بستن و همون تیربار ام جی اس هم انداختن رو گردنم، جی اس هم انداختن تو گردنم. علیرغم که من چندین نفر پانسمان کرده بودم، بهشونم گفتم دست من باز بدید، خونریزی داره، گفتن باز میکنیم. بند پوتینو در آوردن، از پشت محکم بستن، انقدر با عقده بستن. شهریار قفاری کشته شد توسط عراقی‌ها. خب توی عراق کسی که منو این بلاها رو داشت سرم می آورد. شما میدونستین اون موقع اینا کیان؟ اصلا موقع ایده ای داریم فکر میدونستین؟ مثلا بهتون گفته بودن که مثلا فرض کن مجاهدین توی منطقه حضور دارن، میدونستین نه اینا کیان دارن با شما مثلا این کارو میکنن؟ نه نمیدونستین؟ فکر نه کنم مثلا عراقی هن که فارسی بلدن. اصلا باورمون نمیشد. بله. ببین اصلا من میخواستم بگم به اون کسی که من زد، بهش بودم تو سرگروبانی کی هستی؟ پاسبخش کی هستی؟ گلوله رو گذاشته، لوله چیزی گذاشته بود، میگفت مخاطب میخوام خالی کنم. مثلا اون یکیش مقدار عاقل‌تر بود، میگفت آقا کاری نداشته باش، تو این حدم تا حالا تو اون حجم اسیر نگرفته بودن. میگفت گفتن که کسی رو نکشین، همه رو سالم باید بیارین، مجروح و غیر مجروح همه رو باید بیارین. همچین چیزی نبود اصلا. تو بگو 1% احتمال بده اینا عراقیان. ما واقعا فکر می‌کردیم رو ما دارن مانور میکنن. بازم هم نیروهای شاید سپاه نمیتونست باشه چون ریش سیویل نداشتن. چون سپاهی‌ها بالای ما سنگر دیدبانی داشتن، رفت آمد داشتن، می‌دیدیم سنگر دیدبانیشون بزرگ بود، گاهن ما میرفتیم حتی اونجا غذا مزا میگرفتیم ازشون، رفت آمدشون رو می‌دیدیم. چون پایین ما تیپ گیلان بود، اسمش تیپ گیلان بود که ما وقتی که ما رو اسیر کرده بودن، این تیپ گیلان مینی کاتوشاش آتش گرفته بود، انقدر شلیک کرده بود برای حمایت که بتونن جلوی بردن ما رو بگیرن. ولی اون ولی سپاهی‌ها هم گرفتن یا نگرفتن اونایی که بالای نه شما بودن؟ داشت سپاه ما خیلی بالای کوه بودیم، اونا با یک دره و یه رودخونه فاصله عقب ما تو یک منطقه دیگه ای بودن. بعد لوله ها چرخونداش ما میدیم دیگه، ماشینا همینجوری گرد خاک پرد خاک بلند میشد. این یعنی سعی میکردن برسونن نزدیکترین فاصله شلیک کنن. توپ 106 مینی کاتیشا اون چیزایی که شلیک میکردن ما میفهمیدیم. کما اینکه مثلا توپ 106 ما رو، یعنی گورهان دوم، گورهان پایینی ما رو داشتن می آوردن به عنوان غنیمتی، بزرگترین غنیمتی جنگیشون با یه آمبولانسمونو. همین توپ 106 سپاه زد تو میدان مین، قبل از اینکه رد بشن زد، انقدر شلیک کرد خورد بهش. ما واقعا باورمون نمیشد. ولی نه که ریخته بودن سلاح رو سرت بود، حرکت کن. ما داشتیم میرفتیم، چاره ای نداشت، دست پا بسته. یک چشمبندی هم بود که میگفت این ور اونورت نگاه نکن. آوردنمون بردن توی شهر سلیمانیه. منطقه روبروی ما شهر سلیمانیه بوده. 1 ساعت خورده بود رسیدیم سلیمانیه. دیگه یک هتل 4 طبقه‌ای بود که دور تا دورش نرده کشی و 2-3 لایه دیوار سیم خاردارای عراقی که ما رو به عنوان اسیر تو اردوگاه اونجا نگه داشتن. اسمش رو گذاشته بودن هتل جزی. چه هتلی بود که لایه دیوار سیم خاردار و انواع اقسام تیربارا بود رو سرمون. بعد چند روز اونجا بودین؟ بلافاصله منتقل شدیم به کرکوک، ولی شهر تو که این یعنی بلافاصله، یعنی مثلا یه روز، نصف روز، چقدر وقت اونجا بودی؟ ما آزاد بکنم اواسط دیماه بود، 2 ماه خورده اونجا بودیم. 2 ماه اونجا بودین، بعد بازجویی شدین اونجا؟ 7 روز قرنطینه بودیم. 7 روز قرنطینه. قرنطینه یعنی چی؟ یعنی تنها انفرادی یا؟ منم اسیر گرفته بودن قبلا. خب تو هر اتاقش 4 نفر اتاقای کوچیکی بود آه که کنار هم میخوابیدین.
بغل هم میخوابیدیم، اینجوری اینقدر فاصله داشتیم. 7 روز قرنطینه پزشکی بودیم به اصطلاح. تو این 7 روز قرنطینه پزشکی اسمش این بود، قرنطینه پزشکی. توی 7 روز فقط به تو خورد و خوراک میدادن، یک ریز زیر سوال بودیم. به خصوص مایی که من و اون قرناسی به علاوه 2 تا از بچهای دیگه رو به خاطر شلیکایی که کرده بودیم دیگه خیلی خلاص زیر ضرب گذاشته بودن. چه سوالایی میکردن؟ راجب چی؟ اولش ببینید، اولش بدگویی از جمهوری اسلامی، اعدام کرد، این کار کرد، اون کار کرد، خبر داشتید نداشتید، چرا اومدید سربازی؟ این یکیش. چرا اومدید سربازی؟ اگه میگفتی آقا می‌خواستم برم ازدواج کنم، می‌خواستم برم زندگی کنم، می‌خواستم برم درس بخونم، ادامه تحصیل بدم، میگفت خب بقیه چرا این کارو نمی‌کنن؟ چرا فرار نکردی؟ حالا به اون باید پاسخ بدی. اسیرت کرده، چرا اومدی سربازی؟ چرا فرار نکردی؟ نمیدونم چرا با سازمان جنگیدی؟ چرا روبروی ما سلاح گرفتی؟ مگه شما شکنجه ها و اعدام ها چیزا رو ما نمیدونم بالا دهه 60 مگه نشنیدید؟ نه نشنیدم. تهران، ما اون تهران نبودم من تا شما سال اصلا میدونستین روبروتون سازمانه؟ شما میگن داریم با عراق میجنگین دیگه، درسته؟ نمیدونستم اونا کیان بابا، هنوزم یعنی تو اسارتگاهش زیر سوال بودیم، بهش میگفتم. من گفتم یکی بود به اسم محسن چی دکتر امید معروف بود، یک دست شاخصش بود، یه انگشت داشت فقط. این محسن فامیلیش یادم نیست، محسن اسمش بود. این آقا دکتر واقعا زجرت میداد. دکتر نبود، گفت توی زندان‌های رژیم دکتراشون چش در می آوردن. خب تو داشتی مخ ما رو در می آوردی. آخه مگه نمیگی یه چیزی میگفت شما نگویید ما اسیر شدیم، شما مهمان مایید. بعد من برگشتم گفتم که عجب مهمان نوازی. گفت بشین پر رو. اینا تو همون هتل است، هنوز تو سلیمانیه این، درسته؟ بله همون روز اوله. بعد میگفت زبونت از خلقومت در میارم، دستش اینجوری میکنم، زبونت از خلقومت در میارم، تو معلومه خیلی مزدوری، اون شب جنگیدی. من از وطنم دفاع میکردم. چی دفاعی؟ بابا جلوم صدام بود، عراق بود، شهرهای وطنم خفه. نه که نه روبرو نشدی واقعا باورت نمیشه. دکتر وارد شکل بازجویی باید بشه. 7 روزمون تموم شد. بعد با مابقی اسرا قاطیمون کردن دیگه، میتونستیم بریم سالن غذاخوری. توی اون سالن غذاخوری وعده صبحانه نهار شام یک چیزی داشتن از یک کانال رادیو بغداد عراق رو، یه چیزی داشتن اسم صدای مجاهد، دائم از اون برنامه خودشون پخش میکردن. از اونجا شروع شد در واقع. از اون بعد از اون 7 روز دیگه شروع شد بمباران مغز ما، مخ ما، که نفوذ کنن بیان تو. 2 سر طیف مثلا نشون میدادن. یه سر طیف حکومت ایرانی بود که دائم داره شکنجه میکنه، اعدام میکنه، نمیدونم تیر خلاص میزنه، نمیدونم خانمای حامله رو اعدام میکنه، نمیدونم تجاوز و و و و و. این سر طیف فرشتگان ناجی ایرانی بودن که اولا خیانت ملی کردن در جنگ ضد میهنی، در جنگ متجاوز. ضد میهنی گفتم اشتباه. خیانت ملیشون این بود که وطن من فروختن به صدام حسین. این سر طیف اینایی بودن که میخواستن جلو این اعدام بگیرن، اینا میخواستن نمیدونم آزادی بیارن، اینا میخواستن برابری توی ایران برماغان ببرن و و و و از این شعارهای توخالی که نمیدونم چی بگم، میش از ربع قرن دارن خلاصه باش حکومت میکنن بر خودشون، بر همون تعداد اندکشون. توی اردوگاه شروع کردن به برنامه‌هایی داشتیم بعد از نهار به اسم کتابخوانی. یه کتاب‌های نوشته شد، ما که نمیدونیم نویسندش کی بود، از کجا در اومده بود، داستاناش چقدر واقعی بود. بعد 2 نفر می‌نشست اون بالا، یک سالن رو تصور کنید 30 متر طولشه،
عرضه این سالن، این قرارگاه، این پایگاه وسط فیلق سوم عراق. فیلق یعنی سپاه، شامل 6 لشکر. وسط فیلق، وسط فرماندهی فیلق عراق، پایگاه این آقای چند تا نقطه بود. دور تا دورت هم همیشه صدای تی 72 تانکای تی 72 روسی هم به گوشت میرسید. عراقی جولان میدن. این آقای چند تا نقطه اینه که این مسعود رجبی مسعود ملعون. کی؟ مسعود ملعون مسعود میگم. ملعون. کرده. زندگیمو تباه کرد. خب پس شما 2 ماه تو سلیمانیه بودی، بعد گفتی آوردن کرکوک. میخوام یعنی به ترتیب همینجوری بیایم جلو. دبس، یه شهرکی به اسم دبس بله. خارج از کرکوک، 25 کیلومتری کرکوک، 20 تا 25 همین حدود. وسط یک سپاه بودیم ما. یک پادگانی بوده، حیات بلند. حالا تعجب این بود، کلا بگو فرض کن ما 700-800 تا اسیر که در کل تا اون موقعی که عملیات دروغ و جابینانشون بود 1000 یا 700، الان دقیق نمیدونم، شاید 1000 تا مثلا اسیر دزدیده بودن آورده بودن. 2 نفر نگهبان بود با کلاش و جای سوال نداشت. مثلا این آدما اگه می‌خواست خبری بشه، این 10 نفری که اونجا می‌خواستن کنترل کنن، یکی از بچه‌ها بعدن البته می‌بردن دکتر، چشم بند داشتی، ولی نه که این چشمش بود، خب نبسته بودن، دیده بود. این گفت بچه‌ها لایه لایه ارتش عراق بیرون، اونم گارد ریاست جمهوریش هم هست، وحشی ترین لشکر صدام حسین، لایه لایه ایست بازرسی و غیره و ذالک که عراقی دور برمونه. به همون خاطر هیچ کسی هم نمیتونست به فکر فرار بیفته، چون تو دهن گرگ بودیم. بعدم کرکوک دیگه داخل عراقه، یعنی قشنگ مثلا شما یه 200 کیلومتر دیگه تو عراق بودین دیگه. از کرکوک شاید مثلا میشد رفت سمت کردستان عراق. بله. شاید این آقا کردستان عراق هم موقع جز عراق بود دیگه، ما که بله جدا نبود که. نه منظورم اینه که آخه کردم اونجا بود بین ما، کردایی که اسیر شده بودن. بله. سرباز کردم بودن. این گفتی جذب، پس تا اینجا رسیدیم که ما صبح و ظهر و شب مخمون زیر بلنگو بود. الان مثلا 3 ماه این اتفاق، 3-4 ماه درسته بودن. بله. هر روز بلا وقفه، هر روز خدا. هفته 1 تا 2 نشست با جلاد کردستان کاکادل معروف بوده به اسم محمد سادات دربندی. هفته 1 نشست این میذاشت، هفته 1 نشست معاونش مجید عالمیان میذاشت. میگفت درک دریافت هاتون از کتاب هایی که خونده شد، کتاب های شهدا، خاطره زندانیانی که اومدن براتون تعریف کردن. خب هر کدومشون، من که اون زندان نبودم با طرف بگم بله این بوده. بعدها یکی ما فهمیدیم، یک الان چون توی آمریکاست من اسمش نمیگم، بعداً جدا بهت میگم. این برگشت گفتش که من از آمریکا اومدم، من چون با این داستان ما چندین بار تکرار کردیم بدون خطا ما داریم این زندانی بودنمون رو تعریف می‌کنیم. من ایران نبودم، دوره دانشجوی آمریکا بودم، افتادم تو دام اینا که بعدم از چیز گذاشت رفت، از اشرف که بود رفت، بکنم الان تو آمریکا باشه. اسم فامیلشو بهت بعدن میگم. این خلاصه اونایی که برای ما میمودن داستان سرایی میکردن، همچین پدیده‌هایی هم توش بود. آی من شکنجه شدم، آی نمیدونم سوزوندنم، آی نمیشه نشونش داد جایی که خلاصه با سیگار زدن. یک حرفایی که ببینید همه جای دنیا کشتن هست، زندان هست، دزدی هست، فقر هست، فساد هست، فحشا هست، همه چی هست. ولی جوری که اینا از ایران نشون میدادن، یعنی هیستریک دروغ میگفت، هیستریک. حالا نه میخوام بگم که خیلی خوب، اوکی جمهوری اسلامی اصلا شیطان بد، ولی ما چی داریم به جای اون به شما بدیم که بعد بیایم با ما همکاری کنیم؟ منظور میخوام ببینم اون چی بود، اونو چی میگفتن اون قسمتو. الان تو این نشست‌ها یکی از نکاتی که میگفت احسن، خب جایی هم دیگه منو کشیدی جلوتر.
از این داستان بیام بیرون. میگفتش که بچه‌ها اگه بپیوندید به ارتش آزادی بخش ملی ایران که میخواد بره سرنگون کنه و دولت دموکراتیک جمهوری دموکراتیک اسلامی ایران، جمهوری اسلامی دموکراتیک وسطش داشت که بعدن اسلامیش مسعود ملعون خورد همین تو آلبانی خورد دیگه، نداره اون اسلامیشو. خب ما این حکومت سرنگون کردیم، همه وابستگان حکومت میذاریم کنار. خب فکر کنم ایران اون موقع مثلا 500,000 شاید 1 میلیون کارمند و رئیس بانک و رئیس دانشگاه و استاد دانشگاه و نمیدونم مدیر دبیرستان و سلسله مراتب ارتش و غیره و ذالک داشته دیگه. 1 میلیون شاید حتما داشته، بیشتر داشته. بله بیشتر نه ما داشته. 1 میلیون داشته. این 1 میلیون ور می‌داریم، بعد بالای نفرات بعدی که میخوان بیان استخدام بشن، خب شماها باید بیایید باشید. اولا وعده چی داره میده؟ سر خرمن. ببخشید خندم گرفت واقعا، من یادم میفته. بعد میگفتش که الان اونایی که رفتن آموزش چی دارن میبینن؟ دوره گذار بعد از سرنگونی رو، یعنی تو اشرفشون دارن آموزش میبینن به لحاظ سیاسی، به لحاظ نمیدونم حقوقی قضایی فلان فلان فلان، که بتونن خلاص این کشور رو اداره کنن. شما هم دیگه اگه انشالله بیایید و حتما خواهید آمد دیگه یه جایی این سلسله مراتب کشوری شما هم سازماندهی خواهید شد. خب یک کشاورز 20 ساله فقیر، سوادش دیپلم ناقص اقتصاد، براش عجیب بود مثلا استاد دانشگاه، رئیس بانک فلان بماند. اینا نرفت گوشمون. رسیدیم به آتشبس سال 67. یعنی علیرغم این که سرباز دزدیشون، آدم دزدیشون بعد از ما تو پیرانشهر اتفاق افتاد، بعد تو فکه اتفاق افتاد، بعد تو مهران اتفاق افتاد، همه اینا که گذشت، رسیدیم به آتشبس و نقطه پایان جنگ و نقطه پایان سازمان مجاهدین خلق. تو این چند روزی که مونده بود برای قرارداد آتشبس امضا بشه، گویا که نشستی گذاشته و توجیه عملیات رفتن و تمام کردن جمهوری اسلامی. ما اونجا نبودم، تو اون نشست نبودم، ولی 2 مرداد شب ساعت 10 این جانی عادل، کاک عادل، محمد سعادت دربندی، همه اسرا رو صدا کرد تو بند 100 تو اون جهنم گرمای عراق. اگر ما فکر کنم جهنم رو گذروندیم تو عراق. صدا کرد گفتش که 2 انتخاب دارید، 3 تا نیست، یا با ما میاید خب رستگار میشید، میریم سرنگون میکنیم، بعد وارد حکومت میشید و خلاصه حکومت دست شماها باید باشه، جوانای نمیدونم چی و چی و چی و چی، این رو زیر بغل گذاشتن تطمیع و ریلی که دیگه خیلی شیادانه بلده، یا این که بذارید رک بهتون بگم ما وسط، ببینید اون همون مدت هیچ وقت نمیگفت، ما وسط فیلق سومیم، سپاه سوم عراقیم، ما رفتیم بیرون در بستیم، کلید میدیم دست اینا، میبرنتون تو اردوگاه خودشون و اونجاست که دیگه تجاوز، قتل، قطع عضو، شکنجه، روانی شدن، همه چی در انتظارتونه. و اینجا چون با ما بودید شدیدتر و وحشیانه تر هم خواهد شد. خب من توجیه نمی کنم انتخاب کردم، ولی اون روز اون شب تنها چیزی که به ذهنم زد بگم که باشه من باهاتون میام ولی سلاح نمیگیرم. چون من تو ایران به 2 سالی افتخاری تو بیمارستان کار کرده بودم، اول به خاطر بیماری مادرم، دوم برادرم مجروح شده بود، خلاصه میرفتم کمک میکردم، خیلی هم کار کرده بودم، مجانی هم کار میکردم، رو منطقه خودمونم کار میکردم، آمپول تزریق میکردم، پانسمان میکردم دیگه به خاطر انسانیت بمانم. بعد ببخشید من یه لحظه همینجوری یه پاز بکنم.
یعنی میگفتن که بیایم با ما بریم بجنگیم در اون عملیات به اصطلاح فروغ جاویدان یا به قول خود دروغ جاویدان، میگفتن که بریم اونجا بجنگیم، از قول اگه من نیاین میفتین گیر عراقی‌ها. بله بله. بله، حرف زد. 2 مرداد 1367 این حرف رو محمد سادات دربندی گفت. بعد یعنی مثلا میگفتن که ما میریم تا تهران دیگه، ما دیگه تمام گرفتیم میگیریم اینجا رو، اینجوری میگفتن. حرکت میکنیم فردا شب تو یا پس فردا صبح تو تهرانیم. بله. اصلا در برنامه ریخته بودن. بعد شما گفتی من سلاح نمیگیرم، بهت گفتن که چی؟ گفت امدادگر میخوایم، راننده نگفت سلاح. گفت ما رزمنده هامون تکمیلن، ماشین اضافی آوردیم، علاوه یک تعدادی هم امدادگر میخوایم. امدادگر الان بهیار یا پرستار جنگی میگن. یه کوله، 2 تا کوله داشته، یه کوله آذوقی، یه کوله امدادگری. یکی دستم، یکی رو کولم به جای سلام. خیلی دیگه بودن اونایی که اون شب اومدن به اصطلاح راننده. آخه وقتی ما داشتیم میرفتیم بیرون صحنه رو دیدیم، صدها ماشین روش سلاح هنوز بیرون مونده بود. عراقی‌ها آوردن ریخته بودن که اینا را بردارن برن کارشون رو انجام بدن، وطن فروشیشون رو تکمیل کنن. وقتی میرفتیم صحنه بعد، اولین جایی که من ایران شهر دیدم قصر شیرین بود. ببینید قصر شیرین که خب منطقه وسط منطقه جنگی بود، توش مردم نبودن. بعدش شد به سمت سرپل‌ذهاب. بین قصر و سرپل‌ذهاب و یکم قبل از قصر موشکای بزرگ بود، موشک اندازه بزرگ. بعدها شنیدم اسمش موشک اندازه آلمانی بوده، کاتوشا نیست، یه چیز دیگه است. 40 کیلومتر برد داره. بعد از قصر میرفتیم توپای 130 میلیمتری تا چشم کار میکرد، چشم غیر مسلح آدمیزاد. خیلی برد داره افشین، خیلی برد داره. تو میتونی تا 4-5 کیلومتری رو ببینی. خب لولوهای سلاح هم که داره شلیک میکنه رو به وضوح دیده میشه. تا چشم کار میکرد. تو سمت راست، تانک سمت چپ، شلیک میکردن، دیوانه‌وار شلیک میکردن. یعنی اینا به اصطلاح سلاحی بود که در اختیار مجاهدین بود؟ نه، ارتش عراق داشت شلیک میکرد. اینا ارتش عراق بود اصلا. از جایی که توپخانه‌شون نمیرسید هواپیماهای جنگیشون اومد. تا ما که از اسلام آباد نرفتیم اونورتر، ولی تا نزدیکای تنگه چهارزبر هم حتی رفته، حتی خود چهارزبر هم حتی بمباران کرده هواپیمای عراقی، هواپیمای جنگی عراقی که راه رو باز کنن برای مجاهدین مثلا. راه مثلا نه، داشتن باز میکردن، دو طرف جاده میکوبیدن میرفتن، از وسط اینا هم داشتن میگازیدن میرفتن دیگه، تا جایی که خدا گفت استاپ. ارتش بسته بود. من چیزی که از بچه‌ها بعدن شنیدم، بودن تانکای چیفتن، 3 پا تانک چیفتن نداشت، ارتش تانک چیفتن داشت. چند تا موشک انداز کل اون ستون جلوش رو گرفت. شما تا کجا باهاشون رفتی به عنوان بهیار؟ اسلام آباد. اسلام آباد. بعد از اسلام آباد فکر کنم کارخونه قند گفتن همچین چیزی بود، که من نرفتم اونجا رو ببینم، ولی بالای کوه بودیم، بالای تپه بود. شکست مفتضحانه خورد. روز چهارشنبه عصر بود. یکی از بچه‌ها بود که الان تو ایرانه، گفت حمید بپر. هینوهای ژاپن، کامیونت‌های هینو، در کتایی که داری میری به جنگی، لااقل دیواره زره میذاشتی دوره هینو، لخت آدم هم نشسته بودن گلوله میخورد میافتادن پایین. گفت بپریم بالای این هینویی که تاریخش یادته؟ مثلا چه تاریخی بود؟ این زمان عقب نشینیه دیگه اینی که داری میگی، درسته؟ 5 مرداد، 3 رفتیم 5 برگشتیم 2 روز بعدش. 5 مرداد 1367 یا 68 نه؟ 7 7 67 بله. 68 جنگی در کار نبود. درست. آتش 6 یا 7 مرداد قرارداد امضا شد. 2 روز بعدش قرارداد صدام امضا کرد. بله. داشت می اومد ارتش ایران. ما پریدیم پشت ماشین و برگشت.
نمیدونم چی خورد نزدیک ما، یه جایی که دیگه، چون اینجوری هم نبود یک سره بیایم، چند تا ماشین عوض کردیم. یه جایی بود پمپاره بود یا هر چیزی، یه چیز انفجاری خورد نزدیکمون، کلاه خود از بالا کلم سوراخ شد و یه داغی یارو چیز متوجه شدم ترکش جاش هست. ولی موج انفجار یه جوری شد که بعد من نفهمیدم بعدشون. خلاص آورده بودن اون بغداد و 2-3 روز 3-4 روز، حالا 4-5 روز دقیقا یادم نیست. بعدش دیگه ما برگشتیم. بعد گفتیم خب تموم شد. یکی از وعده های اون تطمیع اولیه میدونید چی بود؟ رفتن به خارج کشور. گفتیم خب ما که شکست خوردیم، تا اینو گفتیم حمید یوسفی نامی بود فرمانده دسته و هار شد، هار می‌خواست پاچه گاز بگیره. واقعا شکست نمیدم بود، حرفمون رو زدیم چون دیدیم دیگه می‌خواستی بری نرفتی، برگشتیم. خب مثلا این چیزی که شاهد بودید، دیدی چند نفر مثلا جلو تو کسی کشته شد؟ خیلی 1403 نفر اونجا کشته شد. 1403 نفر قربانی قدرت همون اون روز یا روز قبل، چون بهیارم بودی بهتر دیدی آمار تلفات و اینا رو. چیزی که من یک روز کامل درست بگم به سه‌شنبه تماما داشتم فقط خون میدیدم و تیکه پاره شده. یعنی تو اون دره مرصاد که میگن گیر افتادن هلیکوپتر کبرا آمدن اونجا زدن، اینا رو شما دیدی چیزی ازش؟ من نه. ندیدی اینا؟ من میگم من همش درگیر خون بودم. من یک کوله نه 4-5 کوله پد جنگی، باند جنگی وارد کردم. همچین من تو جنگ من نبودم واقعا. نه الان اینو نمیگم که بخوام چیزی رو بشورم، نه، من دست به سلاح نبردم. و جایی هم که بودم یک مدرسه مانند بود، مردم هم رفت آمد داشتن دیگه. هرچی بود زخمی مردم بود، مردم هم بودن زخمی شده بودن. حالا ای واسه که اینا شلیک کردن زدن مردم، چی میدونم. چی بود؟ ما برگشتیم. اولین چیزم این بود، گفتم آقا ما رو برگردونید که ما دیگه از اونجا میخوایم بریم خارج. این وحشی برگشت به من گفت که خوابت ببینی، تو که رفتی اونجا دیگه نوبت اعدامی. ما برگشتیم. چند روز بعد دوباره شروع شد دیگه بلنگو. قبلش یه چیزی بود. بعد از برگشتی من تو همین قرارگاه اشرف یا کجا برگشتی؟ دبس اردوگاه. با همون اردوگاه عراقی‌ها بود، درسته؟ ابس خودشون وسط سپاه عراقی‌ها بود. خودشون بودن، خودشون هنوز بودن. دروغ میگفت بستیم رفتیم هیچ کی نیست اینجا. بله. عراق قبول نکرده بود. عراق وارد یک بحث آتش بس و مذاکره و خواست بره جنگ ببنده. می‌خواست بگه که اینم من نبودم پشتش، شلیکایی که کردم نمیخواست قبول بکنه. هزار تا چیز دیگه اگه بخوایم حرف بزنیم خیلی زیاد میشه سر این. نه این ابس کجا بود؟ فقط یه بار بگو. ابس 20 کیلومتری کرکوک. 20 کیلومتری کرکوک. اوکی. فرض کن از بغداد بری کرکوک باید رد بشی. بله اوکی. دبس شاید سرچ کنین تو گوگل مپ اینا بتونین پیدا کنین که ما اگه یه روزی شد بهت نشون میدم. ما برگشتیم رفتیم اردوگاه، شروع کردن با خواندن اسامی. فلانی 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 10 نفر 15 نفر اسم میخوندن، میگفتن که اینا اعدام شدن، کسایی که برگشتن. چون خیلی ها بودن یا همونجا اسیر شده بودن که وقتی سوال کردن یک مورد درست نبوده. من در این که جمهوری اسلامی رو در ببرم نمیگم، دروغ و اینا رو دارم میگم. کسی از اینجا برگشته کسی اعدام نشد، مطلقا اعدام نشد. چون من تماس گرفتم با اون کسی که کنارم بود، کسی اعدام نشد. برگشتن یعنی به ایران برگشته بودن یا برگشته بودن به کجا برگشته بودن؟ ببین من یه پروسه بیماری داشتم. 1 ماه 2 ماه طول کشید تا
تو اردوگاه باشن دوباره. بلافاصله بعد از دروغ جاویدن یه تعدادی رو برده، باقی مانده اسرا رو برده که دیگه از مرز رد کنه. گروه مرز کجا؟ مرز عراق رد کنه به ایران یا به کجا رد کنه؟ از کدوم مرز نمیدونم، ولی از ایران، از عراق، مرز عراق بفرسته برن ایران. بفرسته من ایران. اوکی. اینا هنوز اسیر بودن، اینا کسایی نبودن که از پیش ما دروغ جاویدن شرکت کردن رفتن. اسیرها رو داشت میگفت اعدام کردن. ببین ایکس اسیر بوده تو دروغ جاویدن شرکت نکرده، این ایکس رو برده گذاشته لب مرز، وقتی رفته اون طرف ایران، ارتش ایران تیربارونش کرده. داشتن اینو میگفتم به شما. اوکی. رفیق خودم موسی آتابای هم الان داره زندگی میکنه، بچه محلم، همسایم، فامیلیم داره زندگی میکنه، اسیر همونا بود. این دروغ، اول دروغ گفتن که ارتش عراق میاد و تجاوز میکنه و شکنجه و کشتار. حالا یه دروغ ما اسیر فرستادیم که تو دروغ جاویدن نبوده، رژیم ایران اینا رو داره اعدام میکنه، شکنجه میکنه، تیربارون میکنه. شما برید درجا بدون دادگاه صحرایی هم تشکیل نمیدن برید. اول وحشت انداخت آورد، حالا داره وحشت میندازه که به سرت نزنه بخواید بزنی بری. باشید برگردید اشرف، تو نوبت میفرستیمتون برین خارج کشور. دیگه چاره ای نبود، اسممون بدتر رفتیم تو دروغ جاویدن شرکت کردیم، گفتیم خب لااقل بریم زنده بمونیم، بریم اروپا. 2 نفر بودیم، این 2 نفر با هم خیلی رفیق بودیم. الان اون خارج کشور اسمشو نمیگم، اگر خواستید بعد جدا سوال کنید بهتون میگم. ما گفتیم آقا هرچی باد با هم باشیم تا آخرش. با هم باشیم. دیگه نشد، همچین چیزی هم نبود. عید سال 68 شد، گفتیم آقا چی شد؟ بعد یک مورد اخلاقی، چون هر جفت اونا الان تو خارجن، یکیش تو فرانسه هست، اون پسره اونم جدا اسمش نمیگم اگه خواستین، یه خانم هم بود اونم هست. وقتی ما رفتیم گفتیم به یکی دیگه ما همچین چیزی دیدیم از اینا و نمیدونم چی و چی، گفتن آقا برو توی قرنطینه. یه خیابون صدنامی داشتن تو اشرف عراق، یه حیاتی بود، زندانی بود، اون بودن. بعد دوباره اونجا بود، یکی از بچه‌ها بود دستشو با کلاش زده بود، زخمی کرده بود که بفرستنش بره، نمیفرستادنش بره. ببینید شما اول توی صحبتمون گفتی که میدونم راحت نفر میره و میاد، نفر سیتیزن بوده یا پاس پناهندگی داشته، یه چیزی بوده، شهرام از آلمان اومده بود، نفرستادنش، مجبور شده دستش با کلاش بزنه که بعد اعتراض کنه، این شکلی بگه میخوام برم، که فرستادنش بعدن رفت. یعنی اینا هنوز قبل از حمله آمریکا به عراق، این چیزایی که داری میگی؟ سال 67 68 این 68 اون سال 70 تقریبا 69 شد دیگه اون حمله اول آمریکا به عراق. هنوز اوج صدامه. بله. هنوز کویت هنوز نیفتاده. حالت افتاده. بعد این ولی این طلاق ایدئولوژیک اینا اتفاق افتاده بود اون موقعی که میگی مورد اخلاقی پیش اومد و اینا؟ نه. پس مورد اخلاقی چی بوده؟ چی شده بود یعنی؟ با یکی دیگه هم پریده. یه چیزی یه باز نکنم. اوکی باش، باز نکنم. تنبیهی و فلان و طلاق ایدئولوژیکی در کار نبود. اون مهر ماه 68 بود که سرانش بود تا 69 طول کشید، اونم اینجوری نبود که یه دفعه تموم بشه، که بعد 69 70 هم بقیه طلاق اجباری، ایدئولوژیک نبود. کدوم ایدئولوژی؟ سید بقول عربا همچین چیزی نه. یه چیزهایی که الان دارم میفهمم، اومدم بیرون نفس کشیدم یک کم دارم میفهمم.
خلاصه زیر بمباران مغز زیر بمباران فشارهای روحی روانی، هفته یه بار 2 هفته یه بار نشست میذاشت میگفتش که آره فروغ و جاویدان را ما میتونستیم سرنگون کنیم ولی شما نکردید. ای بابا، با 4000 نفر میخواستی بری مملکت چند میلیونی رو بگیری، بعد با دشمنت، بعد سربازان وایسادن جلو، نه نیرو ویژه ایران، سرباز بود، بسیجی بود، آدمای محل روامون روستایی با برنو و کلاش خورده سلاح دارن. این دروغات چی؟ این حرفات چیه؟ میخواست توجیه کنه خط و استراتژی غلطشو بندازه رو دوش کی؟ مثلا من بی سواد روستایی و یک کم بالاتری که مثلا 2000 سواد سیاسی داشت. بمباران به قول شما الان بحث ایدئولوژیک از اونجا شروع شد که زنعه مردم نرینه وحشی لقب نگاه کن، گام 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 این حرفا رو آورد خورد آدما داد. توی مغزشویی خبره ترین آدم بشریت همین مسعود ملعونه، جوری گرفتارت میکنه. همین بچه‌ای که الان موندن، باور نمی‌کنی که تو میتونی بیای بیرون زندگی کنی، باور نمی‌کنی که تو انسانی، باور نمی‌کنی که تو ارزش انسانی، خود انسان بودن ارزش انسانیه، بالاترین ارزشه. اینو داری، این ازت میگیره، هویتت ازت میگیره، به جایی میرسی که فقط این قیافه چندشاور و بسیار مصنوعیش واقعا یادم میفته، یه مدار داغ میکنم، ببخشید. از اونجا شروع کرد تا سال 68. بعد سال 68 خلاصه اتفاقاتی تو ایران افتاد و فکر کرد آره راه باز میکنن و رفت التماس تمنا پابوسی. صدام گفته بود نه دیگه ایران نه، مرز ایران نه. بعد سال 69 دیگه خودش زد رفت و کویت گرفت. تو این پروسه افسرها و درجه‌دار عراقی را می آوردن اشرف و آموزش‌های تانک و مخفیانه به تعداد خاصی هم هلیکوپتر آموزش میدادن. تانک نفربر زرهی دیگه، تانک و نفربرهای مختلف. از طرفی هم سلاحایی که ایران از عراق گرفته، عراق از ایران گرفته، اینا رو می آوردن و برای بازسازیش مشغولیات راه انداخته بودن درشان. که سال 69 کلن آخر نیمه دوم سال 68 سرانشون فرستادن برای مربیگری پیش افسرهای عراق تو دانشگاه‌های افسری عراق. بعد 69 آوردن این آموزش‌ها رو پایین سر جاری کردن. که دیگه این شکلی سرگرم کرده بودن. من فقط یک بار توی آموزشون شرکت کردم، توی تئوری موتوری تانک. بعد انداختنم بیرون، گفتن که قدت خیلی بلنده، برای اذیت میشی. میگم کر از خدا چی میخواد؟ میگه گوشم که نمیشنم، 2 تا چشم نگیر، بینا باشم. چون هیچ وقت برام واقعا جاذبه نداشت این کار. به این شکل رسید به کویت حمله اول آمریکا، سقوط عراق. تو اون مدت هنوز بحث انقلاب ایدئولوژیکش پیش اومده بود دیگه، طلاق اجباریش، ولی رابطه زناشویی بود و عشق عاشقی های مخفیانه و به دور از چشم دوربین های دو پایی که همیشه دنبالت بودن. چون تو از یه مقر به یه مقر دیگه میخواستی بری، باید 3 تا اجازه میگرفتی، 3 تا امضا باید میگرفتی. یک ویزای ورود و خروج میدادن بهت که بتونی بری مثلا پیش رفیقت اونجا یه وقتی دوست دختر پیدا نکنی. داخل خود اشرف اینجوری بود. بله چند تا ساختمون بود، مثلا میگفت این تیپ و اون تیپ که میگفتن، یه ساختمون، یه مجموعه ساختمونی بود.
مال ارتش عراق بود قبلا، اونم مال ارتش عراق بود. اشرف مامون یکی از پایگاه ارتش عراق بود. بله. تو رفت آمد بین اینا مثلا یه خاکریزای یه متر و نیمی بود بین این مقر با اون مقر. می‌خواستی بری باید ویزا میگرفتی، ویزای خروج از این مقر، ویزای ورود به اون مقر، و یه نفرم باید میومد که داستان‌ها دارد. دیگه سال 70 بود که دیگه طلاق اجباری عمومی شد. از خرداد، یعنی بعد از بحث نمیدونم عملیات مرواریدشون، عملیات دفاعی در مقابل کی؟ کردای عراق، قتل عامی که کردن. پس این صحت داره که رفتن اونجا قتل عام کردن، کمک کردن به صدام، چون صدام این مقدار زیادی از کردها رو کشت در اون زمان. آقا مجاهدین همکاری کردن. وقتی ای کاش که اجازه میداد فیلم ها پخش بشن، ای کاش که دوربینی داشتی اون موقع فیلم برداری میشد. جمله رو نگاه کن، میگفتش که عزت ابراهیم نفر دوم عراق بود با 6 تا تی 72 تو ستونی بوده که از سمت جلولا رد میشده. میپرسه میگه اینا کیان؟ میگن سازمان مجاهدین خلقن. میگن عجب وطن پرستایی که به ما کمک کردن وطنشون شده. بعد از اون داستان صدام ریخت به پاشون، ریخت. هلیکوپتر، مگه هلیکوپتر میدن به یکی؟ هلیکوپتر می 8 یوز 500 و عزت ابراهیم، این مسعود رجبی با یک آب مسعود ملعون ببخشید با یه آب تابی تو نشسته تعریف میکرد. بله ما نذاشتیم صدام سقوط کنه. بارها به خدا گفت، هرچی که میپرستی گفت. در هم منطقه بارزان یه داستان نسل کشی کردن اونجا، یعنی این مربوط میشه به همون داستان، به همون ماجرا. سال 69 دیگه. بله. 69 70 شمسی 1169 1170 اول 1170 تو منطقه کلار، تو منطقه کفری من خودم بودم. تانکای تی 55 کاتوشاها چقدر شلیک کردن. خیلی چون من پشت بودم نمیدیدم اون جلو چه غلطی دارن میکنن. بعد اومدن پوتین تاف، یک نفر که لباس کردی تنش بود، پوتین تاف. حالا این پوتین تاف پوشیده، میگفتن لباس بدل پوشیده، این پاسدار. خب مدرکت کن، چون پوتین تاف داشته. پوتین تاف جرمه مگه؟ خب اون کردا تو ایران بودن، چجور تو از صدام گرفتی؟ مگه نگرفتی؟ بابا همه چی تو میگیره، نون و آب رو همه چیش میگیره. ما که همه چی رو دیدیم. خودش میگفت با افتخار بعد از عملیات فلانمون چندین ماشین دوربین های پیشرفته در شب آوردن ریختن برامون جلوی باقرزاده. کاش فیلم ها چه میذاشت پخش میکرد. اینا مال قبل از حمله به کویت، این چیزی که داری میگی؟ بعد از کویت. بعد از کویت هنوز آمریکا نیومده ولی درسته؟ حمله اول آمریکا وارد عراق نشد. بله. ولی بمبارونا رو کرده بود. یعنی اون موقع شما ببینیم اشرف هم بمبارون شد جز جایی که آمریکایی بمبارون کردن؟ نشد. نه. اوکی. تو حمله دوم برای سقوط صدام کرد. بله. اشرف بمبارون کرد. بله. یادم میفته خسته میشم. بله. حدود 1 ساعت شده تا الان. البته من هستم اگر انرژی داری و میخوای هنوز ادامه بدیم میتونیم ادامه بدیم با هم و داستان بیاریم جلو. ولی اگر فکر میکنید که خسته شدیم میتونیم بذاریم برای جلسه بعد. 1 ساعت الان شده مصاحبهمون. جلسه بعد چون یه کار انجام بدم. بسیار عالی.
خیلی ازت ممنونم، سپاسگزارم. واقعا داستان خیلی خیلی جالبیه و ازت میخوام که همین جوری که تا الان تقریبا با جزئیات گفتی به همین نحو ادامه بدیم، بریم جلوتر تا برسیم به اصطلاح ماجرا. چون شما در حمله دومم بودی، اتفاقایی که در اشرف افتاد، بعد اومدن بردن لیبرتی، بعد از لیبرتی اومدیم به آلبانی. خیلی ماجرا اتفاق افتاده اینجا و دوست دارم که همه اینا رو برامون بگی، چون بخشی از تاریخ ایرانه، اصلا اهمیت داره این موضوع. و ممنونم ازت که اومدی این داستان رو گفتی، روایت رو ما به اشتراک گذاشتی. منم ممنونم که این فرصت رو بهم دادی که بخشی از تاریخ سیاه ایران رو نشون بدم، میگم چی بود. سپاسگزارم ازت. برشون نشد. پس تا ایدری بعد. بدرود. انشاءالله.